Hello, dear students. Today I'm gonna cover the writing standards. No matter what the exam is, you can put it into practice for all kinds of exams. Now, let's start. I try to read, explain, describe, and sometimes translate in Persian language. Now, let's start. Characteristics of a good paragraph. 3 essential items: completeness, unity, coherence. ویژگی یک پاراگراف خوب. 3 مورد مهم براش وجود داره: completeness, unity, and coherence. Now, let's see what each is. Completeness. It is met when sufficient number of specific, relevant supporting details, sentences, in body of the paragraph explain or develop your topic sentence completely and clearly. Enough sentence to follow through on what the topic sentence promises. خب کامل بودن یک پاراگراف زمانی به دست میاد که تعداد کافی از مثالها، جزئیات و یا جملات کافی در قسمت بدنه پاراگراف ما وجود داشته باشه که چی رو توضیح میده؟ که در واقع جمله اصلی تاپیک سنتنس ما که معمولا خطای اولیه هر پاراگراف هست رو توضیح میده و به توسعه اون میپردازه. Methods of achieving completeness. شیوه های رسیدن به کامل بودن یک پاراگراف include an adequate number of different details to develop your topic sentence. شامل تعداد کافی از جزئیات های مختلف جهت توسعه تاپیک سنتنس شما. دقت بفرمایید، این لغت developing خیلی مهم هست و برای مثال میخوام بگیم آیا به یک اندازه شما توسعه جزئیات دادید؟ آیا برای مثال اگر 2 مثال گفتید برای یک موضوع، برای پاراگراف بعدی هم 2 مثال گفته بشه؟ این در واقع یکی از آیتم های developing هست. یه جا زیاد گفته نشه، یه جا زیاد کم. 2 or 3 sentences for the body of the paragraph will result in an incomplete paragraph with too few details. 2-3 جمله برای بدن پاراگراف شما منتج میشه به یک پاراگراف ناقص با جزئیات خیلی کم. B. Avoid excessively long paragraphs. Excessive wordiness or too many supporting sentences may reduce the effectiveness of the paragraph and bore your reader. خب باید از زیادگویی اجتناب کرد، هم در speaking هم در writing. دلیلش در واقع مثمر ثمر بودن پاراگراف شما رو کاهش میده و در واقع خواننده رو در واقع کسل میکنه. C. Include concrete support for the topic sentence. In other words, support your topic sentence by using specific and factual details rather than opinions. You may use examples, details, anecdotes, or facts, statistics to provide concrete support. خب از در واقع مثال هایی که شما استفاده میکنید برای گفتن جزئیات باید تا حد ممکن نظرات شخصی نباشه. نکاتی که در ارتباط با رایتینگ استاندارد این اسلاید ها در خدمتون ارائه میشه در واقع برای جزئیات رایتینگ کلی هست، برای آزمون خاصی مد نظر نیست، ولی من میتونم بگم بعضا به غیر از تسک 1 آیلتس برای تسک 2 میتونید به کار بگیرید و همچنین برای نکات مهم GRE میتونه به عنوان نکات رایتینگ کلی مد نظر قرار بگیره. خب مثال ها در واقع باید خیلی مهم باشه که نحوه گفتن مثال ها شخصی نباشه. حکایت ها برای مثال میتونه یک داستان جالبی مد نظر قرار بگیره. آمارهایی که شما میتونید مطرح کنید، فکت، حقایقی که مستند هست به عنوان مثال های خیلی قوی میشه گفت قابل پذیرشه.
مثال های خیالی، توهمی قابل قبول نیست. That's it for completeness.